بسم الله الرحمن الرحیم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا. به نام خداوند بخشنده مهربان. ای پیامبر، هنگامی که می‌خواهید زنان را طلاق دهید، آنان را در زمانی طلاق دهید که پس از آن دوران عده‌شان آغاز می‌شود و روزهای عده را تا به آخر بشمارید و در این مورد خود را از خشم خدا یعنی مالک و صاحب اختیارتان حفظ کنید، بدین صورت که آنان را از خانه‌هایشان بیرون نکنید و آنان نیز نباید خارج شوند مگر در صورت ارتکاب کار بسیار زشتی که زشتیش آشکار است. آری، این دستورها مرزهای خداست که نباید پا را از آن فراتر نهاد و کسی که با گناه به مرزهای خدا تجاوز کند بیشک به خودش ستم کرده است. تو نمیدانی شاید خداوند پس از این طلاق وضعیت جدیدی ایجاد کند و دوباره آن دو را با هم الفت و آشتی دهد. فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنكُمْ وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ ذَلِكُمْ يُوعَظُ بِهِ مَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. هنگامی که به پایان زمان عده‌شان رسیدند، یا آنان را با نیکی در همسری خود نگه دارید یا به خوبی و خوشی از آنان جدا شوید و 2 نفر عادل را از میان خودتان بر طلاق آنان گواه بگیرید. و ای گواهان، اگر از شما گواهی خواستند به انگیزه فرمان برداری از خدا آن گواهی را کامل و بی‌نقص ادا کنید. کسی که به خدا و روز قیامت ایمان دارد با این سخنان پند داده می شود. هر کس خود را از خشم خدا حفظ کند، خداوند راهی برای نجات و رهایی از مشکلات زندگی پیش پایش می گشاید. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. و از جایی که فکرش را هم نمی کند به او روزی می دهد و هر کس بر خدا توکل کند خدا برایش کافی خواهد بود. خداوند به آنچه بخواهد می رسد و چیزی نمی تواند مانعش شود. به راستی خداوند برای هر چیزی اندازه‌ای تعیین کرده است. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولات الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من امره یسرا. کسانی از زنان شما که از عادت ماهانه نومید شده اند، چنانچه شما شک دارید که این حالت
به سبب پیری است یا به علت دیگر، و همچنین زنانی که در سن عادت هستند ولی دچار عادت نمی‌شوند، عده‌شان 3 ماه است و عده زنان باردار تا زمان وضع حملشان است. آری، هر کس که خود را از خشم خدا حفظ کند، خداوند کارش را برایش آسان می کند. ذلك امر الله انزله الیکم ومن يتق الله يكفر عنه سیئاته ويعظم له اجرا. این فرمان خداست که بر شما نازل کرده است و هر کس که خود را از خشم خدا حفظ کند، خدا بدیهایش را می پوشاند و از او می زداید و پاداشی بزرگ برای او قرار می دهد. اسکنوهن من حیث سکنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهم وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. در مدت عده آنان را در جایی که ساکن هستید و در توانتان است سکونت دهید و با کم گذاشتن از نفقهشان به آنان زیان نرسانید تا عرصه را بر آنان تنگ کنید و اگر باردار بودند تا زمان وضع حمل خرجیشان را بدهید و پس از آن اگر نوزاد را برایتان شیر دادند مزد شیر دادن آنان را بدهید و در مورد میزان اجرت شیردهی به نیکی با هم به توافق برسید و اگر به توافق نرسیدید و کار را بر یکدیگر دشوار کردید، زن دیگری نوزاد را برای پدر شیر بدهد. لینفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. شخص ثروتمند باید با توجه به شأن و توان مالیش برای زن مطلقه اش یا زنی که کودکش را شیر می‌دهد هزینه کند و کسی که روزیش کم و محدود شده از همان مقدار که خدا به او روزی کرده هزینه کند. خداوند به هر کس فقط به همان مقداری که به او داده تکلیف می کند. خداوند پس از سختی آسانی قرار خواهد داد. وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. چه بسیار شهرهایی که اهالی آنها از فرمان مالک و صاحب اختیارشان و پیامبران او سرپیچی کردند، پس آنان را به شدت محاسبه کردیم و با عذابی سخت و تصور ناشدنی عذابشان نمودیم. فذاقت وبال امرها وكان عاقبت امرها خسرا. و بدین ترتیب سزای بد کار خود را چشیدند و فرجام کارشان زیان و خسارت بود. اعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا. خداوند برایشان
عذابی شدید آماده کرده است. پس ای خردمندان با ایمان، خود را از خشم خدا حفظ کنید. به راستی چیزی را که مایه یادآوری و تذکر است نزد شما نازل کرده است. رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا. یعنی فرستاده‌ای که آیات روشنگر خدا را بر شما می‌خواند تا کسانی را که ایمان آوردند و کارهای شایسته می‌کنند از تاریکی خارج کند و به نور برساند. آری، کسانی که به خدا ایمان آورند و کار شایسته بکنند، خداوند آنان را در باغ‌های از بهشت وارد می‌کند که از زیر درختان آنها نهرها جاری است و همیشه در آن خواهند ماند، در حالی که رزقی نیکو برایشان قرار داده است. الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. الله کسی است که 7 آسمان را آفرید و مانند همان تعداد آسمان از جنس زمین خلق کرد. کار تدبیر جهان از جانب او در میان آسمان ها و زمین مرحله به مرحله نازل می شود تا بدانید که خدا بر هر کاری تواناست و اینکه بیگمان علم خداوند همه چیز را فرا می گیرد.